60 میلیونی طرف هستند. این جمعیت انبوه در مرز گرسنگی مطلق هستند. باز هم تاکید میکنم این حقیقت تلخ شوخی نیست، باید جدی گرفته شود. در سال 96 رژیم 32.3 میلیارد دلار از صادرات غیر نفتی درآمد داشته است و نزدیک به 66 میلیارد دلار درآمد نفتی داشته است. در مجموع بیش از 92 میلیارد دلار درآمد داشته است. اما سهم مردم از این پول فقر بیشتر و سفره کوچکتر بوده است. فرامرز توفیقی عضو شورای عالی کار رژیم در مورد سبد معیشت و دستمزد گفت: با افزایش دستمزد سال 97 امیدوار بودیم بتوانیم 4% جامعه کارگری را از زیر خط فقر بالا بکشیم، اما با این افزایش سبد معیشت در واقع 23.5% جامعه کارگری به زیر خط فقر اضافه شدند و این حاصل بی تدبیری وزارتخانه‌های مؤثر در مسائل اقتصادی است. اما اموال و سرمایه‌های مردم ایران را چه کسانی بالا می‌کشند؟ هدایت الله خادمی عضو مجلس ارتجاء در این خصوص گفت: در 40 سال گذشته حدود 200 خانوار سرنوشت این کشور را به گروگان گرفتند و از این وزارتخانه به آن وزارتخانه می‌روند. و البته تا این رژیم حاکم است، مردم سهمی از سرمایه‌های این کشور نخواهند داشت و هر روز از روز قبل بدتر خواهد بود. ولی 60 میلیون ایرانی که در گرسنگی مطلق هستند بسیار خطرناکند. Bad, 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 bad